غذای سالم و بسیار ساده درست کن. این آموزش خوشمزه اکوکوک رو اصلاً از دست ندید. 5 عدد سیب زمینی رو آبپز و رنده کنید. این مواد رو به صورت نگینی خرد کنید. 1 دونه پیاز بنفش، نصف 1 دونه فلفل دلمه قرمز، 2 عدد فلفل سبز، کمی گشنیز. همه رو به سیب زمینی اضافه کنید. 1 قاشق چایخوری نمک، 5 قاشق غذاخوری هم نشاسته ذرت اضافه کنید. کاملا با هم مخلوط کنید تا یه دست بشه. دستتون رو کمی چرب کنید. به صورت هم اندازه همه مواد رو قلقلی کنید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدین. داخل روغن فراوون 2 طرفش رو سرخ کنید تا کاملا مغز پخت و برشته بشه. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. بفرمایید در کمترین زمان و به همین راحتی پکوره خوش‌طعم و متفاوت ما آماده شد. نظراتتون رو حتما به صورت کامنت برامون بنویسید. نوش جان. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید.